وقت بخیر دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریداتم بافتنی. قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم. فوق العاده ساده است، فقط یکم ابتدای کار حواستون باشه دیگه تا انتها راحت میبافید. این قسمت جلوی کار هست و این قسمت پشت کار. قبل از اینکه آموزش رو ببینیم، اگر همینطور وارد پیجم شدید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم و این مدل از 10 رج تشکیل شده و 10 رج به 10 رج این بافت ما تکرار میشه. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این پترن، برای سر انداختنش باید نختون رو دلا بکنید. هر تعدادی که میخواین شما با نختون سر بندازید، نختون رو جدا میکنید و بعد ابتدای کار رو به این قسمت نگه میدارید و به این شکل دلاش میکنید. من تعداد دونه‌ای رو که برای این بافت باید در نظر بگیرم باید مضربی از 12 باشه، یعنی 12 تا 12 تا به اضافه یک دونه اضافه تر به اضافه 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کارم. برای بافت این شما میتونید 2 تا میل رو هم کنار هم قرار بدید. من میام به این شکل نخم رو به این حالت دور میل میپیچم و حالا بافتم به این شکل هستش. ببینید اول میام به این حالت عادی جهت شستم به این شکل سر میندازم. بعدی رو جهت شستم رو نخ تغییر میدم به این شکل و حالا میام از اینجا نخ میگیرم و میارم بیرون. دوباره ببینید اولی به این شکله، دومی به این حالت میشه و بعد میارم بیرون. یک بار دیگه این که حالت سرانداختن معمولی، بعدی جهتش هستم تغییر میکنه و به این شکل سر میندازم. دوباره به حالت عادی جهتش هستم تغییر میکنه و به این حالت سر میندازم. من میام 2 تا 12 تا 24 تا، یه دونه اضافه تر 25 تا، 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کار، من 27 تا دونه سر میندازم. خب من 27 تا دونه سر انداختم. میام یک رج کامل برای اینکه ببینید این الان قسمت پشت کاره، این قسمت جلوی کار. برای اینکه برسم به این قسمت میام کل دونه ها رو به رو میبافم. پس یک رج کامل کل دونه ها به رو بافته میشه. کلا رج های پشت کار کل دونه ها ما به رو میبافیم. پس من کل دونه ها رو به رو میبافم و برمیگردم. خب رسیدم روی کار. دونه اول که دونه حاشیه است رو برمیدارم و حالا میرسم به این اولین دونه از 12 تام. دونه اول به رو بافته میشه. پس به رو میبافم، یک ژوته میندازم، 4 تا دونه به زیر میبافم، 2 3 و 4. حالا میام این 3 تا دونه رو با هم یکی میکنم به این شکل و حالا 4 تا دونه به زیر میبافم، 3 و 4 به این شکل. این دونه اضافم هست، یک ژوته میندازم، این دونه رو به زیر میبافم، مارکر رو بر میدارم، یک ژوته میندازم، این 12 تای بعدیه، 4 تا دونه به زیر میبافم، 2 3 و 4. دوباره 3 تا یکی رو انجام میدم، 1 2 3 4 تا دونه به زیر میبافم. حالا دوباره یک ژوته میندازم، دونه آخر به رو و دونه حاشیه. به این شکل رج اولم، یعنی بعد از اینکه رج رو بافتم، این در واقع میشه رج 1. گفتم رج پشت کار کل دونه ها به رو بافته میشه.
پس من کل دونه ها رو به این شکل ژوته هم به رو، کل دونه ها تو رجهای زوج، رجهای برگشت یا پشت کار به رو بافته میشه. پس کل دونه ها رو میبافم. در رج 3 میام دونه حاشیه رو بر میدارم. این دونه اول دوباره به رو بافته میشه. میرسم به این قسمت، میام دونه اول که ژوتم بود رو میبافم. حالا یک ژوته دوباره میندازم. این بار 3 تا دونه به زیر میبافم. 3 تا دونه به زیر میبافم و حالا الان ببینید این 3 تا یکی وسطه. دوباره میام این 3 تا رو با هم یکی میکنم. دوباره 3 تا دونه به زیر میبافم. 2 بسته. اینجا یک ژوته میندازم. حالا یه دونه به زیر، دوباره یه دونه به زیر، مارکر رو بر میدارم. این قسمت ژوته بعدیمون هست. ژوته رو میبافم. حالا یک ژوته میندازم. 1 2 و 3 تا به زیر، دوباره 3 تا یکی، این وسط 3 تا یکیمون بود. پس میام دوباره 3 تا یکیم رو انجام میدم به این شکل. دوباره میام 3 تا به زیر میبافم. حالا یک ژوته، دونه ژوتم رو میبافم. این دونه به رو و این هم که دونه حاشیه و کار به این شکل در میاد. رج پشت کار کل دونه ها رو من به رو میبافم. در رج 5 دونه حاشیه رو بر میدارم. دوباره دونه اول به رو بافته میشه. حالا میام به این ژوته برسم. پس 2 تا دونه رو میبافم. اینجا ژوتم بود، ژوته بعدیم. دوباره یک ژوته میندازم. این بار 2 تا دونه به رو میبافم، به زیر میبافم. حالا دوباره این وسط 3 تا یکیم هست. میام این 3 تا رو به این شکل میگیرم و به زیر یکی میکنم. دوباره 2 تا دونه به زیر میبافم. میخوام برسم به ژوته، پس دوباره یک ژوته میندازم و اینجا دونه ها رو به زیر میبافم. دوباره میام مارکر رو بر میدارم. دوباره 2 تا دونه به زیر رو میبافم و اینجا ژوتم رو میندازم. دوباره 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا میرسم به این 3 تا یکی. 3 تا یکیم رو انجام میدم به این شکل. دوباره 2 تا دونه به زیر میبافم. میرسم به این ژوته، پس یک ژوته میندازم و دونه ها رو به زیر میبافم. حالا این دونه آخر به رو و این هم که دونه حاشیه هم هستش به این شکل. دوباره رج پشت کار دونه ها به رو بافته میشه. برمیگردم. خب رسیدیم به رج 7. میام دونه حاشیه رو بر میدارم. این دونه هم به رو بافته میشه و حالا 1 2 و 3. این ژوته آخرم بود. میام یک ژوته میندازم، یک دونه به زیر میبافم و میام این 3 تا یکیم رو اجرا میکنم به زیر. دوباره یک دونه به زیر میبافم، یک ژوته. حالا دونه ها بافته میشه. مارکر رو بر میدارم. میام دوباره دونه ها رو میبافم تا ژوتم تموم بشه. اینجا ژوته تموم میشه، پس یک ژوته میندازم. یک دونه به زیر میبافم. حالا 3 تا یکیم رو انجام میدم به این شکل. 3 تا یکی، دوباره یک دونه به زیر، یک ژوته و به این شکل 3 تا زیر رو میبافم و این هم دونه رو و این هم دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. رج پشت کار به رو میبافم. خب در رج 9 دوباره میام دونه حاشیه رو بر میدارم. این دونه به رو بافته میشه. حالا میام 1 2 3 و 4. دوباره قسمت ژوتم هست. اینجا دیگه بلافاصله باید 3 تا یکیم رو انجام بدم
پس 3 تا یکیم رو انجام میدم. میرسم به این ژوته، پس دوباره یک ژوته میندازم و شروع میکنم به بافت دونه ها به زیر. میبافم، مارکر رو بر میدارم، دوباره میبافم دونه های زیرم رو تا برسم به آخرین ژوته. میام یک ژوته میندازم، دوباره 3 تا یکیم رو باید انجام بدم. یک ژوته میندازم و 4 تا دونه به زیر رو میبافم و این هم که دونه رو و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار که رج 10 میشه، کل دونه ها به رو بافته میشه. خب عزیزان، دوباره رج 1 تکرار میشه، یعنی ما پس 10 رج باید ببافیم. دوباره من میام، از رج 1 شروع میشه، رج 1 تا رج 10 تکرار میشه. میام دونه رو به رو میبافم، یک ژوته میندازم، 4 تا دونه به زیر میبافم به این شکل. حالا میام 3 تا یکی انجام میدم، دوباره 1 2 3 4 تا دونه به زیر میبافم، دوباره میام یک ژوته میندازم، میام این قسمت یک دونه به زیر میبافم، مارکر رو بر میدارم، دوباره یک ژوته میندازم، دوباره 4 تا دونه به زیر، 2 3 و 4. میام 3 تا یکیم رو انجام میدم. همون بار اول رو اگر درست اجرا بکنید دیگه بقیهش مشخصه، به ژوته ها رسیدیم. این 4 تا دونه به زیرم، یک ژوته و این دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. به این شکل ادامه پیدا میکنه. رج پشت کار به رو، پس 10 رج میبافم، دوباره این باف تکرار میشه.